بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله الذي دل على ذاته بذاته و تنزه عن مجانسة مخلوقاته و صلی الله على نور الانوار و سر الاسرار عقل الكل و اشرف الرسول حبیبه و صفیه و خاتم سفرائه سیدنا و نبینا و مولانا ابی القاسم محمد صلی الله علیه و آله المعصومین المکرمین و بشرح لی صدری و یسر لی امری و احلل عقدة من لسانی یفقه قولی. اما بعد، قال الله تعالی فی کتابه بسم الله الرحمن الرحیم الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیه هدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب و یقیمون الصلاة و مما رزقناهم ینفقون والذین یؤمنون بما انزل الیک و ما انزل من قبلک و بالآخرة هم یوقنون. خداوند انشاءالله قلوب ما را به نور ایمان و معنویت، چشم ما را به جمال منجی عالم بشریت، مهدی موعود عجل الله تعالی فرجه الشریف، روشن و منور بگرداند و به همه ما توفیق عنایت نماید دستورات خدا، پیامبر بزرگوار اسلام، ائمه اطهار علیهم السلام و بزرگان دینی من را سرمشق و سرلوحه زندگانی من قرار دهیم. عرض تسلیت دارم به مناسبت ایام فاطمیه اول و دوم که ما در وسط دو تا ایام فاطمیه قرار داریم و همینطور چهلومین روزی در گذشت ارتحال سید جلیل القدر، شخصیت خدوم مؤمن و پرتلاش حضرت حجت الاسلام حاج سید شاه حسین سجادی رحمت الله علیه را به تمام بستگان، فرزندان عزیزش، اونهایی که از هر طریق به گونه نسبت به ایشان دارد، به یکایک اون عزیزان تسلیت میگویم و خداوند روح آن سید جلیل القدر و بزرگوار را با اجداد طاهرینش محشور و روحش را از بازماندگانش راضی و خوشنود گرداند. لحظاتی که وقتی سروران عزیز را نگیرم در خدمتتان هستم. آیاتی که قرائت شد در رابطه با نشانه های مؤمنین است، آن را ترجمه و توضیح و تشریح بیشتر نخواهم داد. بسیار مختصر سعی میکنم که اون مقداری که وقت در اختیار دارم انشاءالله عرائزم را جمع کرده و در پایان یاد از فاطمه زهرا سلام الله علیها و همینطور از روزه مداح اهل بیت جناب حجت الاسلام آقای هاشمی استفاده خواهیم برد. با اجازه از منظر شخصیت های که در خدمتشان هستم، حضرت حجت الاسلام و المسلمین حاجی هادی، حاجی صالحی و همینطور جناب آقای ناطقی و دیگر عزیزان و سرورانی که دقایق اسباب زحمت می شوم، عذر می خواهم که وقت شریف شما عزیزان را می گیرم. قرآن کریم در سوره هایی که در قرآن کریم وجود دارد که در رابطه با مواردی که عرض می کنم زیاد تکرار شده. یکی از سوره های قرآن
سوره بقره هست، طولانی ترین سوره از سوره های قرآن کریم. در آغاز سوره بقره که ما به او کلمات عبارات و یا مثلا حروف مقطعی که آمده با اونها کاری نداریم، فقط در رابطه با آیاتی که مورد نظر ما هست لحظات را شما عزیزان را زحمت خواهیم داد. قرآن کریم در سوره بقره که طولانی ترین سوره از سوره های قرآن کریم است، اونجا سه گروه متفاوت را معرفی می کند، علائم و نشانه های گروه ها را معرفی می کند که دارای چه صفات و علائم و نشانه هاست. گروه اول مؤمنین هست، مؤمنین اونهایی که با تمام وجودشان ایمان دارند، ایمان هم که معنای وسیع و گسترده دارد. ایمان به چی؟ که بعد خواهیم اشاره کرد. گروه اول اهل ایمان، اونهایی که ایمان دارند، برایشان 5 علامت و صفت را قرآن کریم ذکر می کند. گروه دوم که در نقطه مقابل گروه اول قرار دارد کافران هست، که بعد برای کفار هم 13 علامت و صفت و نشانه را ذکر می کند. و بعدش هم که کفار هم مشخص است که با تمام وجودشان در کفر خودشان اعتراف دارند، و در مقابل گروه اول که مؤمنین و متقین و پرهیزگاران باشد قرار دارد. گروه سوم منافقین هستند که اینها دارای 2 هستند، با مسلمان مسلمان و با کافر کافر، گرچه چهره حقیقی اونها همان چهره کفر است. بعد در رابطه با منافقین بیش از 20 علامت و صفت را قرآن کریم ذکر می کند، و بعد شدیدترین برخورد را با منافق دارد. برای چی؟ برای اینکه ضربه منافق نسبت به کفار بیشتر است. کافر با چهره عریان وارد میدان می شود، اما منافق با چهره دوست، با کافر کافر و با مسلمان مؤمنین متقین و پرهیزگاران با همون چهره خودشان. لذا قرآن کریم بیش از 20 علامت و صفت را نقل می کند و شدیدترین برخورد را با منافق دارد و می گوید منافقین خطرش بیشتر از کفار نسبت به مسلمان ها، چون با چهره بظاهر مسلمان وارد می شود. شما ببینید که در طول تاریخ همین بوده، نه تنها در دورانی که ما قرار داریم، لخره بعضی ها با استفاده از ابزارهای مختلف و متعدد و از مقدسات، حتی مثل دوران بنی امیه، در دوران بنی امیه هم وقتی که مسجد اموی ها رو ببینیم که یک مسجد صرفا سیاسی، ولی به عنوان یک ابزار علیه مؤمنین که چهره اونها همون چهره کفار بودن، اما منافقانه با تزویر و با خدعه و نیرنگ در برابر مسلمان ها قرار داشتند، که اکثر جلسات سیاسیشان مثل بعضی متاسفانه در همین شرایط ما هم هستند، بعضی مساجد مساجد سیاسی شدند، بعضی جلسات تشریفاتی رو باید در مساجد بگیرن، راه ها رو بند بیندازد به خاطر که آقا نام بکشد و عنواندارا اونجا باید تجمعی را تا به چشم همه بخورد. این نه تنها در حالا بوده، که قبل از در دوران پیامبر بزرگوار اسلام سال 10 هجرت بود، وقتی پیامبر بزرگوار اسلام عازم غزوه تبوک شد، در مسیر راهش یک مسجد ساخته بودند. اینها قبل از او که پیامبر تصمیم بگیرد و عازم جنگ تبوک بشود این کار را کردند، یک مسجد ساختند به نام مسجد ضرار، که بعد
پیامبر عازم جنگ تبوک شد، اینا آمدن سرای پیامبر را گرفتن. یا رسول الله، ما در گرما سرما بارندگی با چه مشکلات و مشقاتی آمدیم مسجد ساختیم و آرزوی ما این است که شما در این مسجد قدم بگذارید و نماز را اقتدا کنید. پیامبر بزرگوار اسلام به ظاهر خوشحال می شود، چه مؤمنینی، چه مردمی با چه عشق و علاقه مسجد ساخته و از ما هم دعوت می کند که در رأس این منافقین ابو عامر منافق بود. پیامبر حضور می خواهد که من متوجه جنگ تبوک هستم، از جنگ تبوک برگشتم، در مسجد شما نماز می گذارم. وقتی پیامبر رفت و برگشت، دوباره همین مردم همون تعریفات را انجام دادن. یا رسول الله افتخار بخشید و در مسجد ما نماز. بناست که پیامبر طرف مسجد حرکت کند، در مسجدشان نماز بگذارد. این آیه نازل می شود: والذین اتخذوا مسجدا ضرارا و کفرا و تفرقا بین المؤمنین. اینها مسجد بنا نهاده که به واسطه این مسجد اختلاف بیندازد، نفاق بیندازد. پیامبر دستور میدهد مسجد را آتش میزند. ببین، حتی مسجد که مقدس ترین وسیله است برای عبادت، ارتباط با پروردگار، کارهای خوب و شایسته به عنوان ابزار، نه تنها در این عصری که ما قرار داریم، در طول تاریخ، مثل مسجدی که بالاخره بنی امیه هم داشتن، در اونجا تصمیم گیری های سیاسیشان رو همونجا میکردن، تجمعشان رو همونجا، مزاحمت ها رو همونجا، مخالفت ها رو همونجا، مشکلاتی برای مؤمنین در همونجا. به هر صورت غرض این می بود که گروه سومی که قرآن کریم برخورد شدید با او دارد منافقین هستند، که اینها با چهره به ظاهر مسلمان بیشترین ضربه را به مسلمان ها و اسلام میزند. اما در رابطه با این پنج تا علامتی که من عرض میکنم، فقط یادآوری میکنم که وقت نگذرد و مزاحم وقت شریف شما عزیزان هم نشم. قرآن کریم گروه اول را که معرفی میکند، پنج تا علامت را ذکر میکند، یعنی مؤمنین، متقین، پرهیزگاران کیا هستند؟ الذین یؤمنون بالغیب. اولین صفت، اولین نشانه و اولین علامت مؤمن ایمان به غیب است. خود غیب بحث متعددی دارد، خود غیب بحثی وسیع و گسترده ای دارد. شما ببینید که غیب را به چیزهای مثلا ایمان به پروردگار عالمیان، ایمان به پیامبران الهی، ایمان به روز قیامت، ایمان به، در بعض روایات آمده، ایمان به غیبت حضرت مهدی موعود عجل الله تعالی فرجه الشریف. اولین نشانه مؤمن ایمان به غیب است. الذین یؤمنون بالغیب و یقیمون الصلاة. دومین صفت مؤمن اقامه نماز است. اقامه اینجا به معنای خواندن نیست که آدم فقط نماز را بخواند، نماز را زنده نگه دارد، نماز را برپا دارد. وقتی انسان نماز را برپا داشت، ان الصلاة تنها عن الفحشاء والمنكر، موقعی است که از فحشا و منکرات نجات میدهد. از صلاة عمود الدین، پایه و اساس دین است. از صلاة معراج المؤمن. نماز سفر معنوی است به سوی خدا. لذا ببین وقتی امام حسین علیه السلام در روز عاشورا، ظهر عاشورا فرا میرسد، یکی از اصحابش به امام حسین یادآوری میکند که وقت نماز رسیده، امام حسین بهترین دعا را در حق او بنده خدا میکند و ازش قدردانی و تشکر میکند و در حقش دعا میکند برای اینکه نماز را یادآوری کرد. امام حسین میفهماند که ما قیام ما، جهاد ما، مبارزه ما، ای که خود را به شهادت میرسانیم، برای زنده نگه داشتن نماز است. لذا نماز خیلی مهمه. دومین صفت و علامت مؤمن و یقیمون الصلاة، زنده نگه داشتن نماز است، برپا داشتن نماز. سومین علامت و صفت مؤمنین
و یقیمون الصلاة و مما رزقناهم ينفقون. سومین علامت مؤمن ارتباط انسان ها با انسان هاست. آن چیزی که خدا برای یک کسی میدهد او را در راه خدا انفاق می‌کند. یک عالمی که خدا به او علم داده، زکات علمش چیه؟ زکات علم و نشره، زکات علمیه که او را نشر کنه. یک کسی را خدا قوت داده، زور داده، توانایی داده، او بازوی توانایی که خدا برایش داده برای دفاع از مظلوم باید استفاده کند. یک معلم زکات علمش این است که در تربیت صحیح شاگردان و محصلین کوتاهی نکند. یک کارمند حکومت و حکومتی و دولتی ای است که وقتی اربابی رجوع و مراجعه می کند برایش واقعا صادقانه کار کند، نکند که کار یک کسی اگر گیر بیفتد ولو باطل هم باشد با رشوه را بیفتد، حق باشد بدون رشوه انجام نشود. لذا اینجا می فرماید و مما رزقناهم به معنای عام است. خدا آنچه که به شما داده، علم داده، زور داده، توانایی داده و هر چیز خوبی خدا برای داده او رو باید زکات شبی پردازی. ارتباط انسان با انسان و مما رزقناهم ينفقون والذین یؤمنون بما انزل الیک و ما انزل من قبل، یعنی به پیامبران الهی ایمان داشته باشد. 124,000 پیامبران الهی برای هدایت انسان ها نازل شده، بالاخره به همه باید ایمان داشته باشد و هر کدامشان در همون عصر خودشان برای بشریت، برای هدایت انسان ها تلاش کردن و زحمت کشیدن. و بالآخرت هم یقینون، آخرین علائم و صفاتی که در آغاز سوره بقره قرآن کریم می‌فرماید بر روز آخرت هم یقین داشته باشد، یقین داشته باشد مرگ وجود داشته داره و یقین داشته باشد که حساب و کتاب در کار است، یقین داشته باشد که روز قیامت هست، بالاخره یقین داشته باشد که روزی از ما سوال خواهد شد که در این دنیا چی کردی، عمرت را چگونه تلف کردی. خداوند رحمت کند مرحوم مغفور حاجی سید شاه حسین سجادی را. از کسانی بودند که حقیقتا در ایمانش تزلزل وجود نداشت، با همون اراده و ایمانی داشت قاطعانه استادگی میکرد و مبارزه میکرد. وقتی که کمونیست ها در این کشور به قدرت رسید و زمینه تجاوزی 200,000 ارتش ملیتاریستی سرخ روس را فراهم کرد، ظلم ها و تعدی ها شروع شد. ترکی فرمان های پیهم می دادن که خیلی فرمان های زیادی دادن که بدترین و شدیدترین فرمانش همون فرمان هشتم ترکی بود که بعد مردم را در برابرش حساس کردن که همین تقسیم اراضی بود. دیدی که خیلی ها آمدن در نقاط مختلف افغانستان افراد را استخدام کردن، آمدن اونایی که زمین داشتن زمینهایشان تقسیم کردن، اونایی که زمین ندارد زمین به اونا برسد، حساسیت زیاد شد و بالاخره آمدن در برابر ارزش ها قرار گرفتن. خیلی ها وسیله و ابزار شدن برای همین دستگاه کمونیست ها و بالاخره در این دستگاه خدمت کردن. اما یک عده بودن که با نیروی ایمان، با نیروی ایمان همون که قرآن میگه که استقامت میکند، ربنا الله ثم استقام فلا خوف علیهم ولا هم یحزنون، اینها هیچ ترس و حراسی نداشتن در برابر ایستادن. یکی از اونها علما بودن، علما آمدن در برابر این دهنکجیایی که کمونیست ها فرمانهایی که ترکی پی هم صادر میکرد و استخدام میکرد، خب گاهن میامدن سواد آموزی و خب اینا خیلی مهم نبود تا به جاهایی رسید که به ارزش ها و اعتقادات مردم دهن کجی شد. علما آمدن از این مردم دفاع کردن، شروع کردن به دستگیری تعداد کثیر از علما که در همین ماه یهود
بسیار از این علمایی که در جامعه تاریک و نابسامان افغانستان علم قیام و مبارزه را گرفتند و در این را تلاش کردند، مظلومانه اونها را بردند و شهادت رسانیدند. یاد مرحوم حضرت آیت الله واعظ شهید، آیت الله افشار شهید، آیت الله عالم شهید، علامه ناصر، علامه مصباح، استاد بینیش، استاد نیزد، استاد فضیلت، خیلی از بزرگانی که بالاخره شهید بصیر که در منطقه خود ما و شما بود، مبلغ شهید و خیلی از عزیزان دیگری که فقط جرمش مبلغ دین بودن، اینها جوقه جوقه و زندان رفتند و دست جمعی اینها را در گورستانهای دست جمعی به شهادت رسیدند که متاسفانه امروز از اونها یادی صورت نمیگیرند، چون اونا ابزاری برای بعضی از سیاست مداران نمیشود استفاده و نفع شخصی و سیاسی نمیبرند، به الا اونا خیلی حق زیادی به گردن ما دارند. جهاد در مناطق مرکزی آغاز شد. یکی از کسانی که در مرکز، یکی از قهرمانانی که جام شهادت را شجاعانه نوشید، برادر علامه شهید، علامه آیت الله خدمت شما عرش عالم، سید خان شهید بود. وقتی اونجا جهاد آغاز شد، یکی از کسانی که آمد با ایمان راسخ در برابر کمونیست ها و مزدوران داخلیش استاده شد، همین سید شاه حسین سجادی رحمت الله علیه بود. جنازه سید خان شهید بعد از یک شب ایشان تصمیم میگیرد باید از اونجا کشیده شود و چقدر زحمات را متحمل میشود. و بعد جهاد در مناطق مرکزی آغاز و جهاد به پیروزی میرسد و بعد در کوتل اونی و در وزیر سنگرهای مستحکم را که ایجاد کرده بود، از جمله سلای الجهاد که از همو بازمانده های تیاره های سقوط سوریه که اونجا بودن اونا رو بالاخره استفاده میکنه و از مرمی هایی که افتاده بوده استفاده میکنه به نام سلاح الجهاد، که بعد یکی از گروه هایی که بالاخره امکانات داشتن، تبلیغات داشتن، به نام خودش در حقیقت مؤسس و همین مرحوم حاجی شاه حسین سجادی بود. اما در زمانی که مردم افغانستان مخصوصا مناطق مرکزی در یک ستم ملی و تهاجم کوچه ها قرار داشتند، اون موقع دفاع از مردم و مبارزه و دعوا کردن با کوچه مثل حالا نبوده که هر کس منافعی دستشان برسد، هر کی دکانی باز کند و هر کی بالاخره دنبال این قضیه باشد، اگر منافع باشد خوبه، الا بالاخره دنبال قضیه را. اینا با امکانات شخصی خودشان، برادر یاد و خاطره برادر علامه شهید عالم، همینطور زنده باد، و همینطور مرحوم سید آقا حسن و همینطور بعضی از بزرگان دیگری که بودند، یکی از اونها جناب حاجی شاه حسین بود که 3 سال دعوا به انجام رسید و پایان رسید. و بعدش فیصله ای که صورت میگیرد، کوچی ها حق دارد در مای سنبله، از 10 سنبله تا 20 سنبله حق توقف در لادو، و بعدش به جنگه برژگه میتواند بره و 20 سنبله حق توقف را داشتن. خیلی زحمت کشتن و تلاش کردن در همون ستم ملی که از زمان عبدالرحمن خان، عبدالرحمن خانی که این مردم مظلوم مناطق مرکزی که در همون یادداشت‌های تاریخی که وقتی ما به تاریخ مراجعه می‌کنیم می‌بینیم که اولین شیعیان علی ابن ابی طالب همین غوریایی هستند که امروز به مناطق مرکزی معروف است، همین مردم متدین و مظلوم هزاره بوده. وقتی که جعده خواهرزاده امیرالمؤمنین علی ابن ابی طالب مأموریت پیدا میکند که مسلمانهای خراسان زمین را دعوت کند به اسلام، یکی از اون مردم همین مردم است که دعوت امیرالمؤمنین را میپذیرد. و چگونه پذیرفتن وقتی معاویه قدرت را به دست میگیرد و در دوران بنی امیه
لعن و سب به امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیه السلام در خطبه های نماز جمعه و خطبا رایج پیدا می کند و امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب سب می شود. تنها مردمی که نه در خفا و نه در صورت علنی به امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب لعن نفرستاد همین غوریانی بودن که امروز مردم متدین هزاره را تشکیل. شیعیان واقعی علی ابن ابی طالب که تاریخ طولانی دارد، امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب را العیاذ بالله به اصطلاح امروزی ها کافر و کمونیست معرفی میکرد. امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیه السلام میفرماید به یکی از اصحاب یارانش، برین ببینین اینهایی که علی را کافر میداند، اینهایی که علی را ضد خدا میداند، اینهایی که علی را بی نماز معرفی میکند، اینها کیا هستند؟ میگه رفتیم افرادی را دیدیم انقدر عبادت کرده کف دستشان پینه بسته، زانوهایشان پینه بسته، قرآن در کمر، اما چه فایده؟ مثل الذین هم من التوراة کمثل الحمار یحمل اسفارا. آمد به امیر المؤمنین سب کردن. تنها مردمی که تاریخ شهادت میدهد همین مردمی بودن که به عنوان شیعیان مخلص علی ابن ابی طالب و علی ابن ابی طالب لعن نکردن. اما در دوران حکام گذشته، از جمله در دوران عبدالرحمن خان، از تا سال 1270 چقدر مورد غضب قرار میگیره و به نقل تاریخ نویسان مثل فرهنگ و غبار 70% از این مردم یا کشته شدن یا آواره شدن در این پاکستان، ایران و خیلی از کشورهای دیگر، و چقدر مظلومیت را کشیدن. اما این مردم مقاومت کردن و همون دینداریشان ایمانداریشان حفظ کردن. امیدواریم که انشاءالله ما بتوانیم به تاریخ گذشته ایمان، به افتخارات گذشته ایمان یک نگاه بیندازیم که این مؤمنین، این متدینین، این کسانی که در نقاط مرکزی بودن چقدر زحمت در انقلاب اسلامی افغانستان هم همین طور بودن، به فتوای علمایشان عمل کردن. چه اون روزی که حضرت آیت الله بهشتی مرحوم رحمت الله علیه فتوای جهاد را صادر کرد در مناطق مرکزی، و بعد از او تا دوران پیروزی انقلاب اسلامی در افغانستان خونهای زیادی دادند. یکی از کسایی که زحمت کشیدن شهدای کهنه خمار را یاد ما نمیرد، 31 نفر از بهترین عزیزان، بهترین عزیزان ما و شما، بهترین شخصیت های ما و شما در اونجا جام شهادت را نوشیدند. ارباب نسیم شهید، شهید ارباب عزیز مرگ، و همینطور من نمیخوام نام بقیه، چون میترسم که همه را نام نتانم ببرم، 21 نفر از بهترین عزیزان اونجا به شهادت میرند. چی شهدایی؟ بعد از نزدیک 60 یا 61 روز وقتی مردم میره که او را از کوها پایین کند، در هوای گرم وقتی منتقل میکند، شهدایشان را خونه های تازه جاری میشه. اونها واقعا شهدای واقعی بودن. چرا کسی از اونها یاد نمی کند؟ چرا خاطره و یاد بودی اونها فراموش شده؟ حق زیادی به گردن ما و شما دارد. ما امروز خودمان را مدیون و مرهون آنها میدانیم. در همون سنگر کهنه خمار هم که یکی از کسانی که زندگان خدا رحمت کند، حاجی شاه حسین بود، که او هم به خاطر همون احتیاطشان، همون سنگر مستحکمی را که ایجاد کرده بود با همون سرمومایش که با هم در همون جا بودن، بالاخره همون جا زنده میماند. در 15 جوزا، در 15 سنبله وقتی که حمله میشه به کهنه خمار، یه عزیزان را مظلومانه به شهادت میرساند. لذا بی از ایمانداری اونها بوده، ایمان داشتن. اما در رابطه با تهجد و نماز شب و عبادتشان و یقیمون الصلاة، در رابطه با برپایی نماز هم ایشان واقعا الگو و نمونه بود. مورد سومم فقط اشاره میکنم، وقت به نظرم به پایان رسید، کم کم آخر میشه. و مورد سوم و من ما رزقناهم ينفقون، کسی بود که به مردم خدمت میکرد. همون چیزی که در همون اطراف و مناطق
دور دست و فقیر نشین مرسوم بوده، تیشه کرن نمیدونم چی داست اینا را تیز کنه، مفت و رایگان به مردم کار میکرد و از آبله دست خودش پیدا میکرد. حتی در دوران مهاجرت یاد ما هستن که روزه و نماز قضایی میگرفت و پولش را مواد تهیه میکرد، فقرا را شناسایی میکرد و اونها میرسند و مما رزقناهم ينفقون. این صفت را و این علامت را داشتن. خداوند انشاءالله او را غریق رحمت کند. سعدی یا مردی نام نمیرد هرگز، مرده آن است که نامش به نیکویی نبرد. یک یاد فاطمه زهرا سلام الله علیها، بعدش انشاءالله که کم کم آماده میشه زمینه برای روزه و استفاده از جناب حجت الاسلام آقای هاشمی. فاطمه زهرا کوثر نبوت است. سوره کوثر در شأن فاطمه زهرا سلام الله علیها نازل شد که من تشریح نمیدم. فاطمه زهرا فکر کنه همین شعر اقبال اگر من بخوانم خیلی مسائل در این نهفته در اقبال. اقبال لاهوری بعد از محمد علی جناح در استقلال پاکستان نقش مهم و ارزنده را داشت. یکی از دانشمندان و بزرگان جهان اسلام، از شخصیت های تأثیر گذار در جهان اسلام، اقبال لاهوری رحمت الله علیه، که بعد با جای حادی هم که معلوماتی که داره ریشش هم بر میگرده به همین پغمان ما و شما، همین اقبال لاهوری. اون یک تشبیه میکند حضرت زهرا را با مریم. بعد میگه خب مریم که برای که مادر عیسایه، اما نسبت هایی که فاطمه زهرا داره چیه؟ دختری کیه؟ همسری کیه؟ و مادری کیه؟ و فضائل خودش چیه؟ مریم از یک نسبت عیسی عزیز، از سه نسبت حضرت زهرا عزیز. و سه نسبت چیه؟ نور چشم رحمت للعالمین. دختری پیامبر اسلام است، آن امام اولین و آخرین، ختم رسولان است، آن که جان در پیکر گیتی دمید، روزگار تازه آیین آفرید. خب یک نسبت است دختر پیامبر. نسبت دومش بانوی آن تاجدار حل عطا، مرتضی مشکل کشا شیر خدا. سوره حل عطا در رابطه با همین خاندان نازل شد. پادشاه کلبه ایوان او، امام علی به خلافت رسید، خلیفه و جانشین بلا فصل پیامبر اعظم بود، اما قصر نساخت، زندگی نساخت و قدرت اگر رسید بالاخره استفاده نکرد. پادشاه کلبه ایوان او، یک حساب یک دل سامان او. این دو تا نسبت. نسبت به اون مادر آن مرکز پرگار عشق، پرگاری که دیدین در این مکتب بچه ها که داره، امام حسن با صلحش محور شد، اسلام را حفظ کرد، و طرف هم امام حسین با انقلابش اسلام حفظ کرد. مادر آن مرکز پرگار عشق، مادر آن کاروان سالار عشق، آن یکی شمع شبستان حرم امام حسن، حافظ جمعیت خیر الامم، وان دیگر امام حسین، وان دیگر مولای ابرار جهان، قوت و بازوی احرار جهان، در نوای زندگی سوز از حسین، اهل حق حیرت آموز از حسین. بعد اینجا میه فضایل فاطمه زهرا، سیرت فرزندها از امه ها. این حضرت زهرا بود که مثل حسن و حسین تقدیم جامعه بشریت کرد. سیرت فرزندها از امه ها، جوهر صدق و صفا از امه ها، مزرع تسلیم را حاصل بطول، مادران را اسوه کامل بطول، بحر محتاج دلش آنگونه سوخت، با یهودی چادر خود را فروخت، نوری و هم آتشی فرمانبرش، نوری فرشته
آتشی هم جن، همه در اختیار فاطمه زهرا بود. اما در مقابل امیرالمومنین علی بن ابی طالب چی میگفت؟ یا علی ما را حلال کن. نوری و هم آتشی فرمانبرش، گم رضایش در رضای شوهرش، آن ادب پرورده صفر و رضا، آسیا گردان و لب قرآن سرا. گریه های او زبالن بی نیاز، گوهرف شاندی بلا و دامان نماز. اشک او بر چی جبریل از زمین، همچو شبنم ریخت بر عرشی بری. رشته آیین حق زنجیر پاس، آخرین اخلاصی اقبال ایه. میگه چی کنیم؟ خدا اجازه نداده که غیر خودش را سجده کنیم، غیر خودش را، حتی پیامبرم سجده نکنه کسی. میگه این خدا اجازه نداد. رشته آیین حق زنجیر پاس، پاس فرمان جناب مصطفی است. ورنه گرد تربتش گردیدمی، سجده ها بر خاک وی پاشیدمی. این فاطمه زهرا سلام الله علیها. السلام علیک ایتها المظلومة الممنوعة حقها، المكسورة ضلعها، المقتول ولدها. اسمنوا إلى يسوع لطف عطای فاطمه، قلب من محبت و مهر و ولای فاطمه جان، مهر و محبتش بود تینت من، سرشت من، ز دوستیش آبرو داده بروی زشت من. سنگ محبت ورا بر سر سینه می زند و یاد خاک قبر او داد مدینه می زند.